سلام به همگی، به کانال ویداکوک خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه یک غذای ساده و خوشمزه شمالی که فکر کنم کم و بیش همه باهاش آشنا باشین به اسم واویشکا رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: پیاز خلالی خرد شده 1 عدد متوسط، گوشت چرخ کرده 500 گرم، قارچ خرد شده 300 گرم، گوجه نگینی خرد شده 2 عدد متوسط، سیب زمینی نگینی خرد شده 1 عدد بزرگ، رب 1 قاشق غذاخوری سرپر، سیر 2 حبه، زردچوبه 1 قاشق چایخوری و فلفل قرمز چیلی 1 قاشق چایخوری. یک تابه رو روی حرارت ملایم گاز گذاشتم و مقداری روغن داخلش میریزم و صبر میکنم تا داغ بشه. پیازهای خلالی خرد شده رو میریزم تو تابه و تفت میدم تا کمی سبک و طلایی بشن و بعد سیر ریز رنده شده رو اضافه میکنم. سیر رو حدود 2 دقیقه تفت میدم تا کمی سبک بشه و الان نوبت اضافه کردن زردچوبه است. با تفت دادن زردچوبه داخل روغن بوی خامیش از بین میره و غذا عطر و طعم بهتری پیدا میکنه. حالا گوشت چرخ کرده رو اضافه میکنم. من معمولا از گوشت گوساله و گوسفندی به نسبت 1:3 استفاده میکنم که خیلی طعم خوبی داره و اگر تا الان امتحانش نکردین توصیه میکنم که حتما امتحان بکنید. بعد از اینکه گوشت رنگ عوض کرد به ترتیب قارچ خرد شده، رب و در آخر هم گوجه نگینی رو اضافه میکنم. حالا مواد رو خوب با هم میزنم تا کاملا با هم ترکیب بشن. نوبتی هم باشه نوبت اضافه کردن ادویه هاست. مقداری نمک، فلفل سیاه تازه و فلفل قرمز چیلی رو اضافه میکنم. 1/2 پیمانه آب داخل سس گوشت میریزم و روی حرارت ملایم به مدت 25 دقیقه اجازه میدم که این سس گوشت خوب بپزه و کاملا جا بیفته. شما میتونید بعد از پخت کمی زعفران دم کرده و یا آب لیموی تازه، مقدار خیلی کمی البته، به این سس گوشت اضافه بکنید که قطعا باعث خوشمزه تر شدنش میشه. داخل یک تابه دیگه مقداری روغن داغ کردم و سیب زمینی های نگینی خرد شده رو داخلش سرخ میکنم. بهتره که همیشه سیب زمینی هاتون رو حداقل به مدت نیم ساعت داخل آب سرد خیس بکنید تا مقداری از نشاسته اضافیش خارج بشه. غذای خوشمزه ما آماده است. شما میتونید این غذا رو با نون و یا برنج سرو کنید و از خوردن اون لذت ببرید. امیدوارم که این ویدیو رو هم دوست داشته باشید و حتما این غذای خوشمزه و ساده رو امتحان کنید و لذت ببرید. همچنین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید و عضو کانال بشید.